هنا كم هنا هاي بلو ما حد له كم لا هاي أميرات ناسين يومون زورا مبارك أنوار هاي المنزل إبراهيم فايز بركوت الموت مبارك تبخر طاعت بركوتنا الله يميرون قبول بدرون ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اون بچه مالکی در 3 ساله های در روسیت با او پیش حاجی میرزا کنیم هنچهش کنیم کنیم حالی اون بچه نه لخوان را او گفتیم که دیگه بیان بیارم اون بچه خود رفتیم که بیرا بیار و نه که زیارت نمید همون نمیفونه بچه اشرف بچه اشرفی حاجی میرزا تو ما حاجی میرزا اگر شنیدگی هم ندیدگی هم نکشتم موافق این تغییری که اهل دین رو بشناسن نیازه کنید که بخواد اهل دین رو شناختن با فایده این اونا اهل دین رو به خاطری دین میشناسن به خاطری هم که مولا میشناسن نیازه بزرگ رو میشه هر یک دنبال رو بشناسن خوبه بیاین بچه ها بیاین بچه ها را بیاین این طرف ها بیاین نه باینا دارم بیان بشینم تو شوهر خدای زمان خواهیدون خیلیون غزل بخوان غزل باید قرآن رو بخوان خونه یکی دوست برادرها دیگه کمال زمزمه بکنی وقت بگذاره تیستر خیلیون غزل رو بخوان که همین تحصیل بخش میشه ای غریبی بخونم اما دوره جنگ باید داره که ای رادیو طرف افغانستان میخوندن که دعوت میکردن مردمی گریزه را دعوت میکردن که خاکی وطن همون برنامه خاکی وطن بسیار تاثیر کلان بوده بوده حتی روز تلویزیون رو روش که سردم همون روزی وحدت نبوده که 27 همون را یاد کردن که همون برنامه خاک وطن بسیار تاثیر کلان رسونده است حقیقتا در پیش آدم بی ارچه درباره ارچه گپ زن یا در پیش آدم بی پدر گپ زن بسیار تاثیرش میکنه همین آدمی که ای وطن هم دور باشد درباره چیزهای دوری اگر بخوانیم بسیار تاثیرش میکنه همیش بدهید همین خیلی خوبی رفت نمیدونم رفت تگرماش کلکی أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر هل في ذلك قسم لذي حجر ألم تر كيف فعل ربك بعاد إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد وثمود الذين جابوا الصخر بالواد وفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد فصب عليهم
ربك سوط عذاب إن ربك لبالمرصاد فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانن كلا بل تكرمون اليتيم ولا تحاضون على طعام المسكين وتأكلون التراث أكلا لما وتحبون المال حبا جما كلا إذا دكت الأرض دكا دكا وجاء ربك والملك صفا صفا وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى يقول يا ليتني قدمت لحياتي فيومئذ لا يعذب عذابه أحد ولا يوثق وثاقه أحد يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد أي پناهی بی پناهان الله ای امیدی ناامیدان تا ابد یا رب ز تو من لطفها دارم امید گر ز تو امید ببرم از کجا دارم امید یا رب تو مرا دور ز شیطان بکن پیوسته هر آیت قرآن بکن چون سخت‌تر از شبی اول پرسش تو بر کرمت کار من آسان بکن ملکا ذکر تو گویم که تو خدایی و رحیمی و کریمی و عزیزی جباری و غفاری و رحمانی و رحیمی نتوان وصف تو گفتن که تو در وهم نگنجی نتوان شبه تو گفتن که تو در وهم نیایی همه عزی و جلالی همه علمی و یقینی همه نوری و سروری همه جودی و جزایی
عزی و جلالی نتوان وصفی تو گفتن که تو در وهم نگنجی نتوان شبهی تو گفتن که تو در وهم نیایی تو حکیمی تو عظیمی تو رحیمی تو کریمی تو برازنده فضلی تو سزاوار ثنایی احدی بی عدد و حاضری بی مثل و نشانی ای بنده تو سخت و بی وفایی از کبر بسوی ما نیایی گر دردیم به جان زارت زاری بکنی دوی دعایی آنگه که تو را شفا ببخشم آسوده شوی دیگر نیایی بازای بازای هر چی هستی بازای گر کافر و گبر و بت پرستی بازای این درگه ما درگه نومیدی نیست صد بار اگر توبه شکستی بازای غم مخور ای بنده غم خارد منم این جهان و آن جهان یارد منم چند روز هر کجا خواهی برو بازگشتی آخری کارد منم رو بدار و خانه لطفی منار رو بدار و خانه لطفی منار چون شفایی باغم گلزارد منم گر به جنت می روی بی ما مرو چون صفای باغ گلزارد منم گر شراب و بنگ خوردی توبه کن الله بگو گر شراب و بنگ خوردی توبه کن الله بگو بنده را پیش خدا از توبه کردن نیست پادشاه جرم ما را در گذار ما گنهگاریم و تو آمرزگار تو نکو کاری و ما بد کرده ایم جرمی بی اندازه بی حد کرده ایم سالها در فسق عصیان بودیم آخر از کرده پشیمان بودیم بر درت آمد بندهی بگریخته آبروی خود ز عصیان ریخته مغفرت دارم امید از لطف تو مغفرت دارم امید از لطف تو زان که خود فرموده ای لا تقنطوا بحر الطافی تو بی پایان بود الله بحر الطافی تو بی پایان بود ناامید از رحمتت شیطان بود چشم دارم از گناه پاکم کنی پیش از آن کاندر لحد خاکم کنی اندر آن دم کس بدن جانم بری از جهان با نور ایمانم بری ای بسا معصیت آلود از اینا فرمانی شرم باد از خدا تا که از این نادانی گفته بودی که به پیری رسم و توبه کنم چی کنی گر به جوانی به اجل درمانی هم نشینان تو در زیر لحد خاک شدن هم نشینان تو در زیر لحد خاک شدن چشم عبرت بکشا بنده اگر انسانی بسری خبری که رفتم و گفتم چونی گفت احوال چی میپرسی خود بیایید دانی جامعه واقفیدم باش عزیزان رفتن ترک دنیا بکن آخر که تو هم مهمانی به دنیا دل مبن ای دل غمی مردن نمی
متاع مال دنیا به جان کندن نمی ارزد. اگر دنیا به کس پاینده می داشت، حیات می داشت محمد تا به امروز. اگر دنیا به کس می کر وفاگی، نمی کردی از آن حضرت جداگی. زنم فریاد گویم تا قیامت، محمد یا محمد یا محمد. در این میدان پرماتم برای مصطفی گریم، به یادی آن مهی تابان که من مجنون نما گریم. به یادش میزنم فریاد، در این بیت الخزان امشب شفاعت خواهی من باشد. در آن روزی جزا گریم اگر گوید مرا امت، اگر گوید مرا امت. چه تاوس رقصها سازم، خدا بخشد گناه من. با آن لطفی خدا گریم، ببینی چار یار او. کنی جان را فدا ناصح، کنم جان را فداندم برای مصطفی گریم. ماتم دارم عزیزان در فراق مصطفی، ماتم دارم عزیزان در فراق مصطفی. اشک و ریزانم چو باران در فراق مصطفی. مشفق و غمخوار مایان امتی گویان برفت، مشفق و غمخوار مایان امتی گویان برفت. ما بینالم هم دیاران در فراق مصطفی. واعظان و قاریان و عالمان در منبران خوشنوا دارند و ایشان در فراق مصطفی. بهر مولودی شریفش مال و جان کردن فدا. هر زمان آن شعر مردان در فراق مصطفی. دمیده صبح یزدان از محمد، دمیده صبح یزدان از محمد. وزیده بوی رحمان از محمد. زمین و آسمان و عرش و کرسی ملک با جین سناخان از محمد. زیادم تا به حوا و ادریس همه در انتظارت یا محمد. یا رسول الله ندانم کدام این صفت گویمد، که والاتری زیان چی من گویمد. تو را عز لولاک تمکین بس است، ثنای تو طه و یاسین بس است. اللهم صل و سلم و بارک علی. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.